سلام دوستان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه کیک اسفنجی گردو و کدو حلوایی با شما هستم. این کیک هم ظاهر فوق‌العاده زیبایی داره و هم طعم بی‌نظیر و دلچسبی داره. اگر دوست دارید یک عصرونه بی‌نظیر همراه با چای یا قهوه داشته باشید، بهتون پیشنهاد میدم حتما این کیک خوشمزه رو امتحان بفرمایید. در ظرفی مناسب زرده تخم مرغ و شکر رو مخلوط میکنیم تا رنگ تخم مرغ برگرده. روغن مایع، شیر و پوره کدو حلوایی رو هم اضافه میکنیم و به خوبی مخلوط میکنیم. آرد کیک، بیکینگ پودر و نمک رو هم از علک عبور میدیم و به مواد قبلی اضافه میکنیم. در ظرفی دیگه سفیده تخم مرغ و شکر رو هم به خوبی با همزن میزنیم. مواد رو به مخلوط قبلی طی چند مرحله اضافه میکنیم و هم میزنیم. خمیر کیک رو در قالب میریزیم. اگر دسترسی به دانه سبز کدو حلوایی دارید میتونید از اونها برای تزیین رویه کیک استفاده کنید. در غیر این صورت گردو جایگزین خوبی برای اون هستش. فر رو از قبل با دمای 150 درجه سانتیگراد گرم میکنیم. پس از قرار دادن قالب ها در فر دما رو به 130 درجه کاهش میدیم و برای 25 دقیقه اجازه میدیم کیک پخته بشه. پس از پخت کیک ها رو با مقداری پودر قند تزیین می‌کنیم. نوش جان. امیدوارم شما همین کیک خوشمزه رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. خوشحال میشم تجربیاتتون رو از نحوه پخت این شیرینی با من به اشتراک بگذارید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و بین دوستانتون به اشتراک بگذارید. اگر هنوز عضو کانال یوتیوب من نشدید لطفاً همین الان روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید.